درود همدیاران ارجمند، زبان آموزان گرامی. درس 12 است از سلسله درس های ترکی برای نو آموزان. الفبای زبان ترکی حرف ا و مانند ای زبان روسی است یا 61 نیز میگوییم. یعنی این حرف یکی از حرف های الفبای زبان روسی است. ılık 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 گرم. ısı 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 حرارت و گرمی را میگویند. ışık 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 روشنایی، نور، روشنی یا روشن. روشنایی را میگویند. ışık روشنایی، روشن، نور. ıslık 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 هشتک هشتک کشیدن رو میگویم. ıslık. خب این بود درس 12. تا درس نوبتی، خدا نگهدار.